یه شبایی هستن که انگار زمین و آسمون با هم تبانی میکنن که یه چیزی رو توی وجودت بیدار بکنن. چه بخوای چه نخوای این انرژی بهت میرسه. 14 آبان 1404 مصادف با 5 نوامبر 2025 یکی از اون شباست که ماه به نزدیکترین نقطش به زمین میرسه. یعنی یک سوپرمون واقعی و یک ماه کامل که از همه ماه‌های کامل امسال قوی تره. پس اگر از این شب درست استفاده بکنی میتونی بخشی از گذشتت رو برای همیشه تموم بکنی و یک نسخه جدید از خودت بسازی. توی این ویدیو میخوام بهتون بگم که چرا این ماه خاصه و چطوری روی بدن و ذهنتون اثر میذاره. راهکارهایی رو بهتون میدم که برای رهاسازی و جذب بهتون کمک میکنه و در آخر هم یک خبر خیلی خوب براتون دارم. پس حتما ویدیو رو تا انتها ببینید چون که یه فرکانسی هست که برای همترازی این انرژی میتونید ازش استفاده بکنید. پس همونجور که من بارها راجبش صحبت کردم، ماه کامل همیشه زمان اوج انرژی هستش، ولی سوپرمون ها وقتی اتفاق میافتن که ماه در نزدیکترین فاصلش با زمین قرار داره. و این یعنی چی؟ یعنی نورش حدود 30% قوی تره و اثر ارتعاشیش تا 2 برابر بیشتر از حد معمول روی ماه هست. و توی علم کرونوبیولوژی نشون دادن که چرخه های قمری مستقیما روی خواب، هورمون ملاتونین و احساسات ما اثر میذارن. توی فرهنگ های کهن از مصر تا تبت باور داشتن که ماه کامل نزدیک به زمین دروازه بین ذهن ناخودآگاه و جهان انرژی. پس یعنی این که الان وقتشه که ناخودآگاهت رو پاکسازی بکنی و الگوهای قدیمی رو که داشتی رهاشون بکنی. پس به زبان ساده یعنی این سوپرمون یک فرصت بسیار خوبیه برای پاکسازی هم ذهنی هم فرکانسی. چیزی که از من بارها شنیدید و اینجا هم میخوام تکرارش بکنم توی این ویدیو، ماه کامل همیشه یک زمانی هست برای پایان دادن و نه شروع کردن. چرا؟ چون که انرژی ماه در این نقطه در بیشترین حد خودش هست و بعد شروع میکنه به کم شدن. یعنی چی؟ یعنی بهترین زمان برای آزاد کردن هر چیزی که دیگه به دردتون نمیخوره. حالا چه کارهایی رو باید انجام بدیم؟ یک دفتر یا یک برگه بر می‌دارید و می‌نویسید. چی می‌نویسید؟ چه احساساتی از گذشته هنوز باهاتون هستن؟ چه عادت‌هایی وجود دارن که انرژی شما رو می‌گیرن؟ چه آدم‌هایی باید از ارتعاش شما جدا بشن؟ بعد از نوشتن میخوام این رو بلند تکرار بکنید که من رها میکنم تا برای نور جا باز کنم. و ازتون میخوام که این برگر رو زیر نور ماه بسوزونید یا حتی توی خاک دفنش بکنید. چرا؟ چون که آتش و خاک 2 عنصر قوی برای دگرگونی انرژی هستند. پس وقتی که با نیت خالص این کار رو انجام میدید، ضمیر ناخودآگاهتون این پیام رو میگیره که اینایی که نوشتم تموم شدن. من آمادم برای رها شدن، برای فراموش کردنشون. پس حالا که از نظر ذهنی شروع کردیم به رها کردن، باید بدنتون رو هم پاکسازی بکنید. بدن مثل یک آنتنه. اگر فرکانسش سنگین باشه، هیچ پیامی دریافت نمیکنه. پس در شب ماه کامل توصیه که بهتون میکنم اینه که حتما حمام نمک بگیرید. 2 قاشق نمک دریایی یا نمک سنگی رو توی آب گرم بریزید و اگر وان دارید توی اون وان دراز بکشید. اگر هم که ندارید حداقل کف دست هاتون و کف پاتون رو با نمک ماساژ بدید. نمک بار منفی بدن رو خنثی میکنه. اگر دوست داشتید توی اون شب یک شمع سفید روشن بکنید و تا چند دقیقه فقط به شعله‌اش نگاه بکنید. اگر جایی هستید که میتونید آتیش روشن بکنید، یه آتیش کوچیک روشن بکنید. چیزی که من بهتون توصیه میکنم، من به شخص با شمع رابطه خوبی ندارم. به احتمال خیلی زیاد توی ایران هست، خارج از ایران 100% هست. یه سری شمع‌ها هستن با باتری کار میکنن، همون حال و هوا رو بهتون میدن. اصلا لازم نیست که حتما شمع بسوزونید، ولی
اگر جایی هستید که محیط باز داره، میتونید یک آتیش کوچیک روشن بکنید. مثلا توی ویلا هستید، تو خونه ویلایی هستید یا هر چیز دیگه، خیلی میتونه این بهتون کمک بیشتری بکنه اگر یک آتیش کوچیک روشن بکنید و بعد هم حتما خاموشش بکنید. این نوری که ایجاد میشه در کنار نور ماه یک اتصال عجیبی بین جسم و ذهن ایجاد میکنه و توی اون زمان میتونید فرکانسی که براتون تهیه کردم رو گوش بدید. یه فرکانس براتون ساختم مخصوص ماه کامل 14 آبان 1404 یا 5 نوامبر هستش که با امواج آلفا و تتا تنظیم شده بین 5 تا 8 هرتز. چیز دیگه هم درش هست برای پاکسازی، فقط این فرکانس نیست. این محدوده همون ارتعاشیه که با فرکانس ماه و میدان مغناطیسی زمین در زمان سوپرمون هماهنگ هست. وقتی که برای مثال با هدفون بهش گوش میدید، مغزتون رو از استرس بتا به هماهنگی و دریافت میبرید. بهترین زمان گوش دادن چه زمانی هستش؟ بین ساعت 10 شب تا 2 نیم شب که زمان اوج انرژی ماه کامل هستش. توی یک محیط تاریک بهش گوش بدین، چشماتون رو ببندین و با نیت روشن، مثل اینکه من آمادم برای همترازی با نور ماه. تو این حالت بدن شروع میکنه به تولید سراتونین و ملاتونین طبیعی و ذهن میره به عمق ناخودآگاه و هر فکری که تکرار بکنید به کد ارتعاشیتون تبدیل میشه. پس پیشنهادم بهتون این هست که حین گوش دادن به فرکانس این جمله رو حتما تکرار بکنید که من در هماهنگی با ارتعاش کائنات هستم و همه چیز در مسیر درسته. پس من در هماهنگی با ارتعاش کائنات هستم و همه چیز در مسیر درست هستش. نکته مهمی که میخوام بهتون بگم اینه که وقتی از درون خالی بشید، وقتشه که اون ظرف خالی پر بشه. پس ماه کامل بعد از رهاسازی مثل یک زمین حاصلخیزه که آماده است برای کشت جدید. پس مراحل منیفستیشن در شب سوپرمون یا ماه کامل چی هست؟ یک صفحه جدید باز کنید و بنویسید 3 تا از چیزهایی که میخواین وارد زندگیتون بشن با جزئیات و احساس مثبت. 2. برای هر کدوم بنویسید که چرا آماده‌ای دریافتش بکنید. مثلا من آمادم برای رابطه سالم چون یاد گرفتم خودم رو دوست داشته باشم. 3. چشماتون رو ببندید، 3 تا نفس عمیق بکشید و تصور کنید اون چیز همین الان توی زندگیتون هست. 4. احساسش بکنید با تمام وجود به طوری که انگار اون همین الان اتفاق افتاده. و مرحله 5 از همه مهمتر، با صدای بلند بگو من با نور ماه یکیم و هر چیزی که برای من مقدره همکنون در مسیرمه و بعدش رها کن. بدون هیچ فشاری، بدون هیچ زوری، بدون هیچ خواستن عجیب غریبی رها بکنید. کائنات جواب نیت‌هایی رو میده که از آرامش میاد و نه از نیاز. بعد از ماه کامل چه اتفاقی میفته؟ بعد از سوپرمون تا 48 ساعت بعدش هنوز این پورتال انرژی باز هست. پس توی این 2 روز میخوام آب زیادی مصرف بکنید چون بدن داره سموم انرژیایی رو دفع میکنه. توی طبیعت بیشتر باشید یا زیر نور ماه قدم بزنید اگر میتونید. از دعوا، اخبار منفی، شبکه‌های اجتماعی فاصله بگیرید. چرا؟ چون ذهنتون بازه توی این حالت با کارهایی که انجام میدید و هر ارتعاشی رو جذب میکنه. اگر احساس سنگینی داشتید یا گریه‌تون گرفت، اصلا نترسید، این تخلیه انرژیه. یعنی چی؟ یعنی انرژی های قدیمی داره بیرون میره. و یادتون نره فرکانسی که براتون میذارم رو میتونید تا 3 شب بعد از ماه کامل هم گوش بدید. همیشه میتونید گوش بدید، ولی من این رو مخصوص این 3 شب براتون درست کردم که انرژی جدید در سیستم عصبیتون تثبیت بشه. پس ماه کامل 14 آبان 1404 یا 5 نوامبر فقط یک پدیده نجومی نیست، یک دروازه بیداری درونی به شمار میاد. یک فرصتیه برای اینکه از خودتون بپرسید چی باید تموم بشه و چی آماده است که وارد
زندگیتون بشه. پس فرکانسی که براتون گذاشتم به گوش بدید و اگر دوست داشتین توی کامنت ها بنویسید چی رو رها کردید و چی رو میخواین جذب بکنید. چرا؟ چون با نوشتنش نیت ها از سطح ذهن به سطح واقعیت میره و میتونه بهتون خیلی کمک بکنه. بعدها که برمیگردید هم میتونید کامنت خودتون رو پیدا بکنید و بخونید. برای همتون بهترین ها رو آرزو میکنم. فرکانس خیلی مهمه، یادتون نره که تو این چند شب حتما بهش گوش بدید.